سلام جین. فقط یک کلمه، محمد رو به تو میسپارم. خیلی من محمد خردادیان رو با رقصیدن میشناسن. کسی که همیشه با هنر رقص روی صحنه با لبخند و انرژیش سعی کرده بیننده هاشو شاد کنه. زندگی پر از اتفاقات شیرین و تلخ که هر کدوم برگه های دفتر خاطرات منه. اما این عکس‌ها یه داستانی دارن که هیچ کس نمیدونه. داستانی که کلی حرف تو دلش داره و تو بیشتر لحظات زندگیم با من بوده. این داستان جین، من و ابی. من کلاً از بچگی عاشق رقص بودم. همیشه نقل مجلس بودم. حتی یادم مادر پدرم عروسی دعوت می شدن، اون موقع تو کارتا می نوشت از آوردن اطفال خودداری فرمایید. ولی اینا من می بردن میگفتن نه اصلا ما رو به خاطر تو دعوت کردن و میرفتم عروسی بغلم میکردن از روی میز رو اون میز، از رو میز رو اون میز. اینا گذشت، دوران کودکستان و دبستان گذشت. تو دبیرستان وقتی که ما رو اردو می بردن همیشه یادمه جای من ته اتوبوس بود و مجلس گرم کنه اتوبوس من بودم. سوا اینکه میرقصیدم از این شعرهای روحوزی هم بلد بودم. یکی هم ضرب میگرفت با یه پیتی چیزی ضرب میگرفت، منم براشون شعرهای روحوزی میخوندم و خیلی حال میکردن بچه‌ها. یکی از این بچه‌ها اسمش سعید بود، از این همکلاسی‌ها، اومد جلو و دید من عاشق رقص و خیلی شوخ و این چیزام. اومد بهم گفت که من 2 تا بلیت باله دارم، باله دریاچه قو تو تالار رودکی و کسی رو ندارم باهاش برم، میای با من بریم؟ منم از خدا خواسته، چون اسم تالار رودکی اصلا خیلی گنده بود، همه آدمای پولدار و طبقه بالا میرفتن، برای ما بچه پایین شهر اصلا یه رویا بود بریم تو تالار رودکی. اون زمان تالار رودکی یه آدیشن میشه امتحان رقص، مثلا امتحان ورودی، و مثلا خیلی ها می اومدن و این 20 تا از امریکا انتخاب میکرد، 20 تا از اروپا. جین یکی از اونا بود که قرارداد بسته بود. اینا قراردادشون 1 ساله بود. خلاصه اون شب ژیگول کردیم و با این سعید رفتیم تالار رودکی. ساعت 8 برقا نورش کم شد و پرده باز شد. وقتی پرده باز شد یادمه از این ابرای مصنوعی سفید نور آبی افتاده بود روش. بعد دونه دونه این رقصنده ها با این توتوهاشون و میکاپ های غلیظ و اینا اومدن رو صحنه. اصلا برای من یه رویا بود. غرق این صحنه شدم. وقتی این برنامه تموم شد بعدش رفتیم پشت صحنه، اینا رو از نزدیک که میدیدیم چقدر میکاپ ها غلیظ، دخترها موج مصنوعی و اینا. برگشتیم خونه. شب که خوابیدم تا صبح اصلا تو رویام میدیدم ای خدا میشه منم یه روزی مثل اینا دنسر بشم، رو همچی صحنه‌هایی برم. تا صبح اصلا شاید خوابم نبرد. صبح یادم سر صبحونه برای مادرم تعریف میکردم. مادرم گفت آخه پسر رقصم شد نونه ها، ولی دیدین که هم شد نونه هم شد آب. ما بعد از اون برنامه دریاچه قو دیگه با این رقصنده ها دوست شدیم. هالووین پارتی داشتن، ما رو دعوت کردن هالووین پارتی. سعید به من گفت میشه تو این پارتی عربی برقصی اینا؟ گفتم آره. من به خاطر اینکه تنمون مثلا مردم مو داره اینا، یه لباسی یه سره خواهرم داشت ازش گرفتم، یه سری شال گردنم به خودم آویزون کردم و من یهو وسط مهمونی موزیک عربی گذاشتن اومدم و یه امریکایی‌ها خیلی خوششون اومد که یه مرد مثلا عربی میرقصه، مخصوصا که اومده بودن ایران.
اون موقع هم بلی دنسینگ از شرق می اومد دیگه، از ایران و از کشورهای عربی می اومد و همه دورم حلقه زدن. من جین رو یادم نمیاد، ولی جین میگه که من رفتم انقدر دورت شلوغ بود حلقه زدم، من رفتم روی مبل وایسادم از بالا تو رو نگاه میکردم. اینطوری شد که ما با اینا صمیمی‌تر شدیم. راستش اون زمان خواهر من با یه پسری دوست شده بود. ما بالاخره بچه نظام آبادیم، یه ذره غیرتیم. من این پسر خوشم نمی اومد. اینم خیلی تو حرفاش میگفت ابی ابی میکرد. ابی هم محلی این پسره بود. من اصلا هنو ابی رو ندیده از ابی خوشم نمی اومد. تولد 19 سالگی من بود. اینم برشته بود از پیش خود بدون که به من بگه ابی رو دعوت کرده بود. این تنها چیزی که فقط ازش یادمه کادو برای من یه پوستر بزرگ داریوش رو درست کرده بود، چون موقع داریوش خیلی هات بود که وقتی آوردن باز کردن با پونه زدن رو دیوار گفتن این کادو ابیه. آخر مهمونی قرار شد که خودمونیا یه مثلا 20 نفر که مونده بودن بریم کله پاچه‌ای. شب جمعه بود. تو را که داشتیم میرفتیم به طرف کله پاچه‌ای، من راستش یه دختر فرخنده دوست دخترم بود، فکر می‌کردم دوست دخترمه. یه مدل لباس دوخته بودیم و با هم یه مدل رقص تمرین کرده بودیم اون شب و اکثر پسرای محل دوست داشتم باهاش دوستم، ولی اون دوست داشت با من دوست بشه به خاطر رقص. ولی یکی از دوستام اینو بلند کرد اون شب. تو ماشین فرخنده نشسته بود رو پای اون. من برای اینکه هرس بخوردم به اینا نگاه کنم هی اون برو نگاه می‌کردم، از شیشه بیرون نگاه می‌کردم. اتوماتیکلی ابی رو می‌دیدم. ابی هم با موتور بغل ماشین ما گاز میداد میومد. رفتم تو بحر این دیدم نه خوش قیافه است. فردای اون روز که قرار بود ما بیدار شیم خونه رو بیفتیم تمیز بکنیم، ابی هم اومد. اکبر که بعدها شد شوهر خواهرم و خواهرم، ما 4 تا افتادیم به خونه تمیز کردن. اینا چون تازه دوست دختر دوست پسر شده بودن خیلی دعوا با هم میکردن. این دوتا شروع کردن سر یه موضوعی جر و بحث، حالا یادم نیست چی. ابی به من چشمک زد که ما بریم. به من چشمک زد بریم، اومدیم و سوار موتور شدیم. حالا من پشت موتورش نشستم، یه خودم میترسم یه خودم شاید دوست دارم، بغلش کردم. اول پهلوهاشو میگفتم ماشاءالله سفت مثل سنگ، بازوشو میگرفتم سفت، رونشو میگرفتم سفت. همطور اومدیم تا وسطای شهر رسیدیم. عصر جمعه بود، داشت هوا تاریک میشد. اصلا قرار بود منو برسونه خونه. من نمیدونم چرا این لحظه های دونه دونه اتفاق افتاد، ولی کلا چون شب قبل تولد من بود و نقل مجلس بودم از من خوشش اومده بود. منم ازش خیلی خوشم اومده بود، چون دیدم خیلی بچه آقای برعکس اون اکبر، اصلا این خیلی آدم ساکت و جنتلمن. و فردای اون روز به بهانه‌ای که تشکر کنم دیشب منو رسوندی زنگ زدم به مغازه‌اش. فکر کنم طرفای عصر بود. گفت که اگه کار نداری پاشو بیا اینجا، من تا 8 و 9 مغازه رو میبندم، بیا با یا میریم شام میخوریم یا میریم بیرون. تقریبا از فردای اون روز به بهانه‌های مختلف من میرفتم مغازه ابی. اونم مشتاق بود و یه جوری شد که دیگه ما هنوز به 6 ماه نکشته بود، تقریبا هر روز بدون وقفه همدیگر میدیدیم. ابی همیشه میگفت که آدم دوست زیاد داره ولی رفیق یه دونه داره. از رفیقش یه نارویی دیده بود اون موقع، داشت ازش جدا میشد و اینجا مثل که دنبال یه رفیق میگشت. کلا آدم پایه‌ای بود، همه جوره پایه بود. نمازش رو به موقع میخون، ولی بعد نماز مثلا پایه بود، میرفتیم دیسکو تا صبح هم بودیم. حتی گاهی وقتا هم پا میشد یه تکونی میداد. زیاد اهل رقص نبود. میگفت من دوست دارم بشینم تو برقصی من نگاه کنم. یادم یه شب اومدیم از یوسف آباد تو خیابون پهلوی، رسیدیم چهارراه پهلوی که الان شده چهارراه انقلاب. به جایی که بره پایین بره به طرف خونه‌شون حسن آباد، پیچید راست رفت.
ابی کجا میری نصف شبی اینا گشنته؟ اصلا حرف نمیزد. مثلا داشت یکی از آهنگای داریوشو میخوند و همینطور میرون. از انگار من آدم نیستم اون پشت، جواب من نمیدم. کرجم که رد میکرد میافتاد تو جاده چالوس، من میفهمیدم داریم میریم شمال. شروع کردم غر زدم بابا با این لباس شب مثلا با پیرن مشکی شلوار مشکی فردا آفتاب در میاد گرم اینا. این میرفت. وقتی یه میافتاد تو جاده شمال من یادمه اینجوری بغلش میکردم، سرمو میذاشتم رو شونش رو موتور، عین فیلم همسفر میخوابیدم. اینم یه دستش به موتور و برای اینکه یه وقت سر پیچا من یه خوابم نبره پشت موتور بیفتم اینطوری یه دست منو میگرفت و این دستشم به موتور. یه وقتا میادم همجور که من بغلش کرده بودم اینجوری سرش رو پشت میذاشت رو سر من میرفت. همین آهنگای داریوش رو میخون میرفت. من خوابم میبرد. مثلا 5 صبح 6 صبح از بوی این بهار نارنجا بیدار میشدم. میرسیدیم شمال، میرفت به قول خودش هتل ساحل، میرفت ساحل یکی از این نمک آبرود یا چالوس پارک میکرد. حالا ما با لباس شب رفتیم مهمونی اومدیم، خستم بودیم، دوتایی تو آفتاب خوابمون میبرد. یهو بیدار میشدیم مثلا ساعت 11-12 ظهر، آفتاب زده، نه روغنی زدیم به بدن سوخته، یه ور بدن تاس کباب اون ور سفید. آخه این چه کاریه میکنی؟ خب آدم میتونه این آدم درست حسابی بیاد. میگفت نه داداش حالش به اینه. تا عصری تو همون ساحل با هم کشتی میگرفتیم، با هم نمیدونم تو دریا میرفتیم غذا میخوردیم، دوباره عصری برمیگشتیم رو به تهران. هرچی زمونه میرفت جلوتر واقعا از بودن با اون لذت میبردم. خودش میگفت ما شدیم یه روح تو 2 بدن. من تولد 20 سالگیم نزدیک بود. بچه‌های بالرینای امریکایی و انگلیسی اینا گفتن که پارتی تو خونه ما بگیر. تولدم وقتی خونه اینا گرفتم اتوماتیکلی چون تو خونه اینا بود تا اکثر دوستانشون که بچه‌های بالرینای امریکایی و انگلیسی بودن دعوت کرده بودن. جینم دعوت بود. منم دوستامو دعوت کردم و یه سری از فامیلای نزدیک، حدود 100 تا مهمون بود و ابی هم جزو دوستا بود دیگه در اصل. اگه اون نباشه که اصلا نمیشه. و تو اون مهمونی من احساس کردم که جین توجهش نسبت به بقیه خارجی‌ها به من بیشتره. حالا شاید به خاطر اینکه آقای تولد بودم. حتی یه عکسی بود که متاسفانه تو عکس‌ها نیستش که جین داره کیک میذاره دهن من و من اون لحظه دارم به ابی نگاه میکنم. خلاصه اون شب همونقدر که یکی حواسش به من بود، من همه حواسم به ابی بود. عید نوروز که میشد، من هر سال این رقصنده‌های امریکای انگلیسی رو دوست داشتم ببرم ایرانمون رو نشونشون بدم. اون سالم جین و هم اتاقیش لورا که پرتغالی بودن گفتن ما دوست داریم بریم اصفهان شیراز. قرار شد من و سعید و جین و لورا 4 تایی و خب ماشین نداشتیم. خسرو برادرم که 8 سال از ما بزرگتر بود این گفت منم میام، اگه میخواین ماشین جور کنم خودم من باید میام. ما 5 تایی راهی سفر شدیم. تو این سفر خود به خود به جین نزدیک شدم من، به خاطر بیشتر فکر کنم رقص بود، چون که یه دیسکویی بود به اسم کلید طلایی. اینجا یه کلید طلایی جایزه میداد به بهترین رقصنده. ما شب اول رفتیم، من و جین با هم شروع کردیم رقصیدن. همین آهنگای اون موقع، این ددی کول و نمیدونم آهنگای بانیم و اینا مد بود.
میزدن و ما شروع کردیم رقصیدن و کلید طلایی رو بردیم. خوشمون اومد دیگه. هر شب پاتوقمون شده بود اونجا. هی جین بیشتر از من خوشش اومده بود ولی من حس نمی‌کردم. من فکر می‌کردم همین رقصه، چون روزا با هم قرار می‌ذاشتیم مثلا تمرین می‌رفتیم دیدن فرض پل خارجی یا یه گوشه خالی می‌دیدیم تمرین با هم، که امشب این حرکتو بزنیم، فردا شب این حرکتو بزنیم. رسیدیم تهران. وقتی که من جنتلمن بودم خواستم به جینینا کمک کنم ساکشون رو برم دم آپارتمان، گفت که من میخوام با تو حرف بزنم یکی به زودی. گفتم که خیلی خوب، قرار میذاریم مثلا شب جمعه میریم دیسکو اینا. گفت نه چرا نمیفهمی، من میخوام با تو تنها صحبت کنم. گفتم خیلی خوب، با هم قرار میذاریم فلان شب میام برات میدارم، میریم بیرون صحبت میکنیم. فردای اون روز من رفتم پیش ابی. من همه چی رو برای ابی تعریف میکردم. بهش گفتم که این داستان شده، فکر میکنی که جین چی میخواد بهم بگه؟ گفت بابا از شب تولدت من دقت کردم از 1 ماه پیش جین به تو علاقه پیدا کرده، قشنگ معلومه از نگاهاشو، از خودشو به تو نزدیک میکنه. این حتما میخواد بگه که من تو خوشم اومده، بیا مثلا با هم ازدواج کنیم. و همون هم شد دیگه. ما 2-3 شب بعدش با جین قرار گذاشتیم، شام رفتیم بیرون و جین به من پیشنهاد داد. و دیگه بعد از اون ما تقریبا هر شب میرفتیم بیرون، یه وقتا تنهایی یه وقتا ستایی با ابی. و یه ماه بعد از که یه خورده هوا بهتر شد رفتیم شمال. توی شمال یه اتاق کرایه کردیم. اتاق خیلی کوچیک بود، 2 تا تخت و هم چسبونده بودن و یه جوری ترتیبش رو جین داد که خودش و دختره روی تخت، من پسری تخت، من و جین بیفتیم پلو هم. فرداش یه خورده حالت ابی عوض شده بود با من، عصبانی بود، حالا نمیدونم اینا، برای چیزی راجبش نگفت. و بعدی که برگشتیم تهران تصمیم گرفتیم که نامزد کنیم، چون جین هم داشت قراردادش تموم میشد، تقریبا خرداد ماه داشت تموم میشد. فکر کنم آخره اردیبهشت بود که ما تصمیم گرفتیم نامزد کنیم. بالاخره مرده ایرانی هم موقع تو سن من تو 20 سالگی همه میرفتن تو فکر ازدواج، چرا که نه فعلا نامزد کنیم ببینیم چی میشه. دیگه تو نامزد بازی تقریبا هر شب ما بیرون بودیم. حالا یه وقتا ابی با همون بود، یه وقتا بقیه گروه بودن و جین اصلا کار رو ول کرده بود و خیلی وزنش اضافه شده بود چون هر شب مشروب اینا میخورد. طوری شد که قراردادش رو تمدید نکردن و آخر خرداد که قراردادش تموم شد عذرش رو خواستن، ولی جین رو به من نگفت و الا از خدا میخواست که ایران بمونه. و لحظه خداحافظی هم توی فرودگاه همچین صف منو بغل کرده بود، گریه میکرد و بعدم که رفت تو هواپیما تا انگلیس، اون لورام باهاش رفته بود، تو لورا میگفت تو کل راه تا لندن گریه میکرد. و این شد که دیگه جین رفت و منم موندم که ببینم تکلیفم با سربازی چی میشه. جین که رفت، به جایی که ما تنها شدیم بیشتر به هم نزدیک بشیم، متاسفانه یه اتفاقایی افتاد که ما یه ذره فاصله افتاد بین من و ابی. یه دختری از فامیلای دور ما اومد و با ابی سر دوستی ریخت و مثل اول شد دوست دخترش رو نامزد و بعدم سریع عقد کردن. وقتی که دیدم ابی از این دختره خوشش اومده و رفتن و عقد کردن، من دیگه آب پاکی رو انگار ریخت رو دستم که تو هم برو دنبال زندگی. و من حتی 1-2 بارم در تصمیم به خودکشی گرفتم، اما پیش خودم گفتم که
من دیگه باید این دندون رو بکنم بنزم دور و دیگه ابی رو از مغزم بیرون کنم. یه چیز تموم شده است، یه عشق نافرجامه که به این جایی نرسیده و بهترین راهش هم چیه؟ اینه که برم انگلیس. جین و پدر مادر و برادرش همگی اومده بودن استقبالم تو فرودگاه. هنوز نرسیده دلم برای ایران تنگ شده بود و بیشتر از هر چیزی دلم برای ابی تنگ شده بود. ولی با خودم می جنگیدم که این باید فراموش بشه. یه 2-3 ماهی گذشت و یه شب رفتیم دیدن فیلم Saturday Night Fever و چون هر دو هم با همون مدل میرقصیدیم و اینا، از سینما که اومدیم بیرون نمیدونم چه هیجانی تو ما رفته بود که تصمیم گرفتیم ازدواج کنیم. یه دفعه جین گفت Let's get married. انقدر هیجان زده بودیم که اومدیم خونه، حتی با اینکه نصف شب بود پدر مادر جین رو بیدار کردیم، گفتیم بیایم براتون خبر داریم We wanna get married. هفته بعدش هم رفتیم کنسولگری ایران، عقد ایرانی کردیم. ولی شبی که عقدمون رو کردیم اومدیم عروسیمون بود، من بی‌صبرانه منتظر تلفن ابی بودم. همیشه اینو گفته بودیم که اگه یه روزی من عروسی کردم دوست دارم تو ساقدوشم باشی. تو عروسی کردی مثلا من ساقدوشت بشم. حالا کیلومترها اونور من ازدواج کردم و بی‌صبرانه منتظر تلفن ابی بودم و همش حواسم به تلفن بود و ابی تلفن زد. همین که گوشی رو برداشتم زدم زیر گریه. گفت تو روز عروسیت، من زنگ زدم تبریک بگم، چرا داری گریه میکنی؟ گفتم گریه‌ام برای اینه که تو اینجا نیستی، قرار بود تو ساقدوشم بشی. و خلاصه بدون ابی ما عروسی کردیم. همطور افتادم تو این رودخونه داره میبردم، نمیدونم کجا داره میبره، ولی فکر کردم که دیگه تموم شده. هر دومون جوان بودیم، هر دومون 20 ساله بودیم. جین 6 ماه از من بزرگتر بود. نمیدونم چه احساسی داشت، احساس میکرد با من خوشبخت میشه. I proudly showed Mohammed England's beautiful castles that I had visited as a child. I also showed him England's green rolling hills, the peaceful countryside with tiny winding roads. But I was always disappointed when his enthusiasm never matched mine. Wherever Mohammed was, he always seemed to be looking for Iran. کلاً فکر کنم 5 ماه و نیم اینا موندم انگلیس، ولی برای من مثل 50 سال گذشت. فکر می‌کردم الان برگردم اصلا خیابونا عوض شده اینا. یکی از این روزا که ابی زنگ زد بهم، زدم زیر گریه. گفت چیه؟ گفتم که راستش خیلی دارم اذیت میشم از بیکاری و بیپولی و همجور موندم. گفت خب چرا بر نمیگردی ایران؟ گفتم پول ندارم برگردم ایران. گفت من برات میفرستم، نگران نباش. من پول میفرستم، اول بلیط هواپیماتون رو بخرین، بقیه‌اش هم هرچیمون برای من سوغاتی بخرینا. که دیگه ما رفتیم ارزون ترین بلیط رو پیدا کردیم و تصمیم گرفتیم و برگشتیم ایران. مسلمه خیلی خوشحال بودم، هم به تهران رسیدم هم به ابی. و 1-2 روز بعد از اینکه ما رسیدیم تهران، ابی ما رو برداشت و خودش و برادرش و من و 2 تا از رقصنده ها دست جمعی رفتیم شمال.
جمعه که داشتیم برمیگشتیم تو ماشین کاست گذاشته بودیم و دقت میکنم که انگار جاده یه طرف است و همه ماشینا دارن تون میرن، ولی توجه به چیزی نداشتیم تا رسیدیم یه قهوه خونه وایسادیم و من و اون 2-3 تای دیگه توی حیاط بودیم. ابی رفت توی قهوه خونه نماز بخونه و سر نماز رادیو روشن بوده. این تو رادیو میشنوه که کرج و قزوین و نمیدونم چند تا شهر حکومت نظامی شدن. فوری نمازش رو تموم میکنه میاد تو حیاط به ما میگه که بچه‌ها پاشین بریم، باید ما قبل از 9 حکومت نظامی شده کرج رو رد کنیم. دیگه اومدیم تو ماشین رادیو رو روشن کردیم دیدیم نه تهران هم حکومت نظامیه و این به سرعت اومد و ما رو حدودای همون 9-5 دقیقه قبل از اینکه حکومت نظامی شروع شه رسیدیم خونه. متاسفانه هنوز پای ما به تهران نرسیده. 1-2 روز بعدش 17 شهریور بود. هر روز اعتصاب و تظاهرات و اینا توی مرکز شهر. دیگه تمرینای رقص و اینا تقریبا تعطیل شده بود و انقلاب شد. نوروز بعد از انقلاب دولت موقت بازرگان که اومد اعلام کردن که بیاین و برای مخصوصا من و جین که تو کار هنری بودیم ازمون خواستن که بیاین توبه نامه امضا کنین تا ما حقوق اون 3-4 ماه گذشته‌تون رو بدیم و ما واقعا به اون پول احتیاج داشتیم و تنها مهری که توی شناسنامه من یا پاسپورتم یادم نیست تو کدوم هست، مهر اینه که تایید جمهوری اسلامی بود، چون اگه اون مهر رو نمیزدن تو پاسپورت حقوق ما رو نمیدادن. دیگه دندون رقص رو کردیم انداختیم کنار. جین رفت تو انیستیتو سیمین با اینکه تجربه درس دادن نداشت، چون انگلیسی بود قبولش کردن، لهجه انگلیسی هم داشت، زبان انگلیسی درس میداد و برای اون موقع پول خوبی هم میگرفت و منم رو تاکسی شروع کردم به کار کردن. توی این فاصله یه روز که جین داشته میمده خونه، چند تا جوون ایرانی چون شبیه ایرانیا بود بهش میگن خانم چرا چادر سر نکردی و اینا. جین با لهجه جواب میده. یه خانم ایرانی که چادر سرش بوده میاد جینو میگیره زیر چادرش و به اینا میگه این خارجیه چیکارش دارین و اینا. جین که اومد خونه هی میگفت بریم. به جین میگفتم من نمیام، تو میخوای بری برو. اونم میگفت من بدون تو نمیرم. غمی تو صورت من بود و جینم اینو حس کرده بود و فکر کرده بود که شاید هم پیش خودش شک کرده بود که چرا من ابی مثلا من به وابستم بهش یا بهش نزدیکم اینا. تو یکی از این دوره ها جین با ابی اینو در میون میذاره و میگه که من احساس میکنم که کسی دیگه ای و محمد دوست داره. تو من یه غمی تو صورتش میبینم. ابی بهش میگه که اون منم و منتها نمیدونم جین نمیخواست قبول کنه، با اینکه دوستای بالرین زیاد داشت و اکثرا گی بودن، نمیخواست اینو قبول کنه. مثل یه مادری که مثلا بچه خودشه میگه نه این بچه یا بچهش معتاده یا بچهش که نه بچه من نیست دیگران اینا. جینم چون من خیلی دوست داشت نمیخواست اینو از ته دل قبول کنه. فکر میکرد مثلا رو عشق این که من از برادر بزرگم زیاد محبت ندیدم مثلا وابسته ابیم و اینا، خودش رو اینجوری قبول. من نمیدونم تو مغز جین چی میگذشت. عشق جین رو به خودم میدیدم. واقعا داشت از خود گذشتگی میکرد، واقعا ایثار میکرد. یه دختر انگلیسی وسط این شلوغی‌های انقلاب فقط به خاطر من مونده بود و منم مقصر نبودم، چون پدر مادرش هم میگفتن ایران شلوغ شده پاشو برگرد و جین میتونست برگرده به عنوان یه خارجی، خیلی راحت میتونست بره فرودگاه بلیط بگیره بره و منم بهش میگفتم برو، میگفت من بدون تو نمیرم. منم میگفتم منم نمیتونم ایرانمو ول کنم بیام. شاید ایران بهانه‌ای بود، شاید من نمیخواستم بگم من نمیتونم ابی رو ول کنم بیام.
تو این دوره اوضاع خیلی قاراش بود. صف نون، صف تخم مرغ، نمیدونم بیکاری، یه روز این نبود، یه روز اون نبود. تو خانواده ها همه با هم مشکل داشتن. یکی شاهی بود، یکی خمینی بود، یکی نمیدونم مجاهد بود. هیچ خانواده پیدا نمیشد که اینا با هم شبا دعوا نداشته باشن. هر کی یه ایده‌ای داشت و همینجور به این منوال داشت میگذشت تا اینکه جنگ ایران و عراق شروع شد. جنگ ایران و عراق که شروع شد اوضاع قاراش بیشتر شد. مخصوصا برای من که رو تاکسی کار میکردم و احتیاج به بنزین داشتم، بنزین نبود و خیلی اوضاع سخت‌تر و سخت‌تر میشد. از این برم شبا خاموشی میشد. بعد من یادم یکی از این شبا داشتم از تجریش میمدم، یه جوری تنظیم کرده بودم که قبل از اینکه هوا تاریک شه بیام خونه. میمدم سرازیری، یه دونه این لات و لوتا سوار شد که آقا ما انقلاب نکردیم که هر کی هر کاری دلش میخواد بکنه، منو باید برسونی مثلا راهن یا نازی آباد اینا. من اینو بردم تا رسوندم راهن، هوا تاریک شد. از راهن تا برگردم خونه تو خیابون جامی تمام این راه انقدر تاریک بود که من تا 2 متریمو نمیدیدم. یکی از اون شبا بود که مهتابم نبود. بعد من هر چند ثانیه یه بار یه اینجوری میزدم که یه چند لحظه چراغ روشن شه، یه وقت چاله‌ای نباشه بیفتم توش. اینا از در و دیوار صدا می اومد، خاموش کن ضد انقلاب، خاموش کن ما اینا. همینجوری من اومدم و به زور خودم رو رسوندم خونه. وقتی رسیدم خونه ماشین رو پارک کردم رفتم بالا، دیدم دهنم توش احساس کردم مزه خون میده. از بس که از استرس و عصبی شدن اینجوری دندونام به هم فشار داده بودم، از لثه هام خون زده بود بیرون. اون شب بود که جینم خیلی نگران بود که چرا من نرسیدم خونه. وقتی رسیدم خونه همچی منو صف بغل کرد، گفت پلیز بریم. اون شب بود که گفتم دیگه جای ما اینجا نیست، بریم. اونجا بود که خونمو ترک کردم، وطنمو ترک کردم و فکر نمی کردم که دیگه هیچ وقت ببینم و برای همیشه از ایران خارج شدم. این دفعه که اجباری برگشتم انگلیس، خب مسلما با دفعه قبل خیلی فرق می‌کرد. اون موقع زمان شاه بود، ما بوی نفت میدادیم. حالا از اینا که برو گوش وایسا کلی سوال جواب. ولی خوشبختانه من چون زنم انگلیسی بود نه احتیاج به ویزا داشتم، خیلی راحت وارد انگلیس شدم. ولی دلم نمیخواست که دیگه اون حقوق جای بیکاری رو بگیریم. رفتم طرف کنزینگتون اطراف سفارت ایران. شنیدم که ایرانی‌ها اونجا زیاد شدن، رستوران ایرانی باز شده، کاباره ایرانی باز شده. پا می شدم روزا میرفتم اونجا دنبال کار. یکی از این روزا یه جا دیدم به اسم کلوپ ایران، عکس آقای عارف رو زده بود و رفتم و آقای عارف که اومد گفتم من میخوام کارها، هر کاری هست، کار گارسونی، آشپزخونه اینا. تو ایران یه جا توی مجلسی من رقصیده بودم، آقای عارف یادش بود و گفت من تو یه جا میشناسم. گفتم آره فلانجا تو ایران یه بار تو فلان مهمونی شما من رقصیدم، شما میخوندین. گفت که تو با این هنرت برای چی میخوای بیای کار گارسونی بکنی؟ گفتم آخه مرد که تنها نمیرقصه. گفت خب برات یه پارتنر پیدا میکنیم، یکی همکار پیدا میکنیم. یه شب با جین با هم اومدیم و آقای عارف دعوتمون کرد، اومدیم وسط دوتایی مدل رقصیدیم. خیلی خوشه، هم خودش هم مردم خیلی تشویق کردن، خیلی خوشش اومد و به من گفت که بیاین اینجا کار کنین و تصمیم گرفتیم 1-2 دست لباس محلی ایرانی و اینا درست کنیم و شروع کنیم به کار تو کلوپ ایران.
ما با جین تقریبا فکر کنم 24 ساعت ما با هم بودیم، چون هم کارمون یه جا بود، هم خونمون یه جا بود، تقریبا زندگیمون یه جا بود. و من نمیدونم این دوران چون همش با هم بودیم ما رو داشت به هم بیشتر نزدیک میکرد یا بعضی وقتا حس میکردم ما رو داره دور میکنه. من احساس میکردم که اومدم توی کشور آزاد ولی یه چیزی منو نگه داشته با جین. راستش توی ایران 1-2 بار اومدم به جین بگم که من احساس ندارم، ولی میدیدم الان بگم این یه دختر تنها انگلیسی تو دوران انقلاب تو شلوغیا بره بیرون چیکار کنه، کجا بره. حالا اومدیم انگلیس درست برعکسش شده. من بیام اگه بگی به جین بگم من به تو احساسی ندارم، یهو پدر مادرش من از خونه بیرون کنن، من کجا برم؟ خونه کی برم؟ همینطور تو خودم با خودم می جنگیدم تا بالاخره ویزای امریکا رو گرفتیم. فکر کردم وقتی برسم امریکا شاید بهش بگم. وقتی وارد امریکا شدیم چند تا شهر رو رفتیم که ببینیم کجا میخوایم زندگی کنیم، ولی میدونستیم مقصدمون لس آنجلسه. وقتی وارد لس آنجلس شدیم خانم ویگن اومد استقبالمون، ما رو برد کاباره تهران و قرار شد از جمعه همون هفته یعنی 2-3 روز بعدش شروع کنیم به کار. فعلا هفته 3 شب کارو داریم و بعد از اون دنبال خونه گشتن و تصدیق رانندگی و اینور و اونور و بقیه زندگی. ابی هم وقتی که عکس میفرستاد یا نوار پر میکرد حوصله نداشت نامه بنویسه، کاست پر میکرد میفرستاد. سلام. خلاصه بعد چند سالی دل کردیم یه نوار پر کنیم برای شما بفرستیم، شاید یه مقدار کمی این ناراحتی دوری رو جبران کنه. وقتی که اینا رو میفرستاد همش از اینکه دستتو دراز کن، نمیدونم بچه بیاری، اون موقع میگفت ازدواج کنی یادت میره، چون یادت میره چی یادت میره؟ منظورش این بود که منو یادت میره، عشق من یادت میره. من میدونم منظورش چی بود و حالا میگفت دستو دراز کن بچه دار شو، بچه دار بشی یادت میره و به زندگی دلچسب میشی. اینا مسئله بچه دار شدن بهت پیشنهاد میکنم حتما دستتو دراز کن برای گرفتن این لذت ها. امتحان میکنی بزن برای بچه دار شدن. ولی من با اینکه پسر جوان بودم احساس کردم به حرف ابی گوش کردم و اشتباه اول کردم و الان نمیخوام اشتباه دوم کنم و بچه دارشم، چون تو اون دوره خودم از اینکه گیم خوشحال نبودم و میگفتم فردا بچه دارشم، بچم بره مدرسه 4 نفر مسخرش کنن همکلاسیاش، بعد بیاد خونه به من بگه تو که میدونستی گیی چرا مثلا من آوردی به این دنیا که من برم مثلا مدرسه بچه ها مسخرم کنن. و جلوی این کار رو گرفتم و سعی کردم که بچه دار نشم. از اینی که باهاش صادق نبودم توی این یه موضوع رنج می‌بردم و تصمیم گرفتم یه جوری بهش بگم و بهش گفتم من میخوام اگه بشه یه ذره ما با هم فاصله بگیریم، یه خود از هم دور بشیم. گفت چرا؟ گفتم برای اینکه از محبت زیاد تو من خسته شدم. انگار شده بود مادر برام اینا. گفتم من از اینا خسته شدم، میخوام یه مدت جدا بشیم. تو همون دوران که من توی گروه آواز میرفتم تمرین،
یه پسر ارمنی بود که اونجا آکاردئون میزد و این اوپنلی گی بود، با دوست پسرش که یه امریکایی بود با هم زندگی میکردن. یه رقصی بود که قرار بودش من رو موزیکش با این تمرین کنم. این گفت که اگه میتونی فردا بیا خونه ما روز با هم تمرین کنیم. ما روز بعدش رفتیم خونه این. اونجا به من گفت پس من وقتی که تو اومدی وارد گروه آواز شدی، هم من هم دایرکتور گروه آواز هر دومون 100% مطمئن بودیم که تو همجنسگرا هستی. پس چرا تو زن داری؟ چرا بری؟ گفتم راستش نمیدونم چجوری بهش بگم. این گفت که I have an idea for you. یه ایده‌ای دارم. یه فیلمی الان روی اکرانه به اسم Making Love. گفت به نظر من جینو ببر این فیلم و احتیاج نیست تو بهش حرفی بزنی، اون خودش میفهمه. این فیلم درست زندگی توه. و منم هیچ وقت این فیلم رو ندیده بودم و اومدم به جین گفتم که میخوام ببرمت یه فیلم و برات سورپرایز دارم. جین گفت چی؟ نکنه یواشکی رفتی تو این فیلم بازی کردی مثلا به من نگفتی اینا. حتی ما پول سینما اینا رفتنم نداشتیم. یه آقایی بود که اون موقع سنتور میزد و ما رو با خودش مهمونی ها میبرد اینا. ایشون یه روز که باهاش بودیم گفتیم بریم سینما، ما دوست داریم بریم این فیلم رو ببینیم. تقریبا از بعد از ازدواجمون 2 سال خورده‌ای گذشته بود تا این لحظه که من دارم خودم آماده میکنم که یه جوری به جی بگم. وقتی رفتیم تو سینما منم نمیدونستم داستان فیلم چیه و شروع شد. همطور که هی فیلم جلوتر میرفت لحظه‌ای رسید که این پسر نویسنده با اون دکتر با هم دوست شدن. دکتر ناراحت بود، نگران بود که زن داره ولی در این حال از این خوشش میاد. و اولین باری که تو فیلم بعد از 10 دقیقه رو که از فیلم گذشته بود اینا همدیگر رو بوسیدن. اون آقایی که با ما بود هی اهو کرد این چیه؟ چه مردا اینجوری میکنن اینا؟ یهو برگشت به ما نگاه کرد، دید من و جین سفت دست همو گرفتیم و هر دو داریم زار زار گریه میکنیم تو سکوت. هم تو فقط صورتمون خیس. این فهمید که یه چیزی هست دیگه. مثلا خوشش نمیاد به فیلم نگاه کنه، نه به فیلم نگاه میکرد نه به ما نگاه میکرد، روش که اون بر و ما رو راحت گذاشت. همطور که هی فیلم جلوتر میرفت تمام این گذشته این چند سال 2 سال و نیم زندگی ابی همه اینا مثل فلش بک از جلوی چشم من میگذشت و کل فیلم تا آخر فیلم من جینم رو دست همو ول نکردیم. هی سفتر و سفتر هم دیگر نگه داشتیم و گریه میکردیم. بار بزرگی از رو دوش من برداشته شد که بالاخره این رازی که تون بود و این احساس میکردم که باهاش صادق نیستم بالاخره تموم شد و فهمید. مطمئنم که قبلا فهمیده بوده ولی نمیخواست باور کنه و اینجا دیگه باور کرد که دلیل این بی‌محبتی‌های من یا بدخلقی‌های من یه وقتا و دلیلی که میگفتم جدا بشیم از هم چیه، دیگه حالا فهمید که چیه دلیلش. یادم میرفتم توی تلفن عمومی به ابی زنگ زدم و بهش گفتم ما میخوایم جدا بشیم. ابی تعجب کرد و گفت چرا؟ اینم باز یه چیز دیگه بود که برای اولین بار قدرتشو پیدا کردم. گفتم که تو چرا خودتو میزنی به کوچه علی چپ؟ من از قبل از جین عاشق تو بودم و کلن من تو رو دوست دارم. اگرم بخوام به کسی عروسی کنم دوست دارم با تو عروسی کنم و من اصلا به زن علاقه ندارم. ابی هم سعی کرد ادای اینایی که میفهمن رو در بیاره. حالا دیگه نمیدونم فهمید نفهمید
و اون اولین باری بود که بهش گفتم. بعد از اینکه دیگه من حقیقت رو به جین گفتم، قرار شد که به هم سپیس بدیم، یه خورده به هم جا بدیم که هر کی زندگی خودش رو بکنه. اون شروع کرد سیگار کشیدن، تقریبا هر شب یه بوت شراب می‌خرید، شراب می‌خورد. بعضی شبا من احساس می‌کردم که این الان تنها نشسته داره شراب می‌خوره. زنگ می‌زدم، یه وقتا ساعت‌ها تا صبح با هم صحبت می‌کردیم. تو همین زمانا به خاطر کارم مجبور بودیم با هم کار کنیم. تو کاباره تهران آخر هفته‌ها کار می‌کردیم و توی میوزیک ویدیوها برنامه داشتیم. یکی از این میوزیک ویدیوها همین آهنگ شبا به میخونه میرم خانم هایده بود که رفتیم یه شب ضبط کنیم. قرار شد که جین تنها برقصه و تقریبا یه جورایی با اینکه کلامو نمیفهمید انگار زندگی خودشه که هر شب شرابه رو باید بخوره و زندگی رو یه جوری باهاش روبرو بشه. و ما تقریبا 8 سال 9 سال با هم زندگی کردیم و تو این 9 سال از زمانی که بهش گفتم بعد از 2 سال و نیم 3 سال تا زمانی که جدا شدیم انقدر این علاقه مستحکم بود که تقریبا 5-6 سال طول کشید تا زمانی که کاملا جدا شدیم. و اونم زمانی بود که یکی اومد تو زندگیش، همین که بعداً شد شوهر دومش و اون باعث شد که جدا شدیم. ولی علاقه من هیچ وقت به جین کم نشد. عاشق جین هیچ وقت نبودم ولی دوستش داشتم، مسلمه بهش عادت کرده بودم، به همدیگه عادت کرده بودیم. شما چطور میتونی با یکی 8-9 سال، حداقل اون 3 سال اول، 3 سال یه چیزی حدود بالای 1000 روزه با هم بخوابی، شب میخوابی صورتت رو به هم دیگه، تو صورت اون چشتو میبندی، تو صورت اون چشتو وا میکنی. چطور میتونه آدم خاطرات خوش این 1000 روزو یادش بره؟ محمد جان سلام. گفتنی خیلی داریم که برات بگیم، منتها نمیدونم از کجا شروع کنیم. روی این حساب فقط میگم ما روزای خوبی داشتیم، انشالله روزی فرا برسه که بازم از این روزا داشته باشیم. بهش گفتم ببین تو که الان 3 تا بچه داری، زن داری، مغازه داری، خونه داری، همه اینا رو سنداشو بده ترجمه کنن، بچه‌هاتو ترجمه و وردار بیار استانبول، برو سفارت امریکا، منم برات دعوتنامه میفرستم، پاشو بیا امریکا. و تصمیممون بر این شد. اونم آخه توی کاستایی که برام میفرستاد و پر میکرد میگفت هر جای دنیا برم شکوه و بچه ها رو میبرم، ولی وقتی دیدن تو میخوام بیام آمریکا، میخوام بیام تنها میام. اما هر کجای دنیا که بخوام برم شکر رو به خودم میبرم، ولی اگه آمریکا بخوام بیام حتما باید تنها بیام. انشالله حتما میام به هر نحوی شده و خیلی دلم میخواد بشینیم با هم حرف بزنیم راجع به همه چی، از روزی که جدا شدیم از هم تا اون روزی که به هم برسیم. بهترین دوستم تو بودی و خواهی بود و هیچ موقع تو رو اذیت نمی‌کرد. انشالله که یک روزی از نزدیک همدیگه رو ببینیم که به امید خدا اون روز زیاد دور نمیتونه باشه. شاید هم دور باشه، شاید هم اصلا همدیگه رو نبینیم. اینه که دارم الان میگم از ته قلبم میگم. الان خیلی دلم برات تنگ شده بی نهایت. ابی گفت من زنم و بچه هامو میبرم تو ایران، میگردونم، میارم میذارم مدرسه ها که باز شد
خودم میام پیش تو هم میخوام بیام، تنها میام استانبول، ویزای امریکا رو میگیرم و میام. یهو دیدی از تو فرودگاه لس آنجلس به زنگ زدم که من اینجام. یه چند روزی یه مدت دیدم خبری ازش نیست. یه روز زنگ زدم به مغازش، یه آقای جواب داد. گفتم الو ببخشید میتونم با ابی صحبت کنم؟ یه جوری با تعجب گفت ابی نیست. گفتم شکوه چطور؟ گفت شکوه هم نیست. گفتم چیزی شده؟ گفت بله. نگو که ابی طرفای 15-20 شهریور زن و بچه‌شو، پدر و مادر خودشو، پدر مادر زنشو یه ون میگیره و سوار میکنه، میرن به طرف اصفهان شیراز. متاسفانه یه راننده تریلی، اونم از رو بدبختی که حتما 48 ساعت نخوابیده بوده، خوابش میبره، میاد به طرف ماشین اینا و اینجور که از شواهد معلومه هی ابی میکشه کنار و دیگه مثل که بغل کوه بوده، میره روی ون و اون 2 بچه دیگه که 4 ساله و نیمه و 5 ساله نیم یا 6 ساله بودن، اینا عقب ون خواب بودن، میافتن میرن زیر صندلی و زنده میمونن. حالا یکی ابروش میباره، یکی دستش میشکنه، یکی نمیدونم دندش میشکنه، ولی زنده میمونن. ابی هم زنده بوده، ولی همزمان چند کیلومتر اون برتر یه اتوبوسی که پر سرباز بوده میفته تو دره و آمبولانسا میرن به طرف اون اتوبوس و کسی به اینا نمیرسه و این باعث میشه که قبل از اینکه ابی هم به بیمارستان برسه میمیره. متاسفانه ابی که راننده بوده، همسرش که حتما پشتش نشسته بوده، بچه کوچیکش که 3-4 ساله بوده، پیمان، پدر ابی و مادر شکوه، 5 نفر در یک جا میمیرن. و اینجا بود که دیگه فکرم اگه قراره کتابی هم بنویسم راجع به عشق من و ابی، اینجا انتها داره. یادم تورنتو برنامه داشتم کاباره. بعد از برنامه یه آقای اومد سر میز ما نشست و از دوستان صاحب کاباره بود و فکر کنم سفارتی بود. این به من گفت که آره ما میخوایم روابط ایران و آمریکا رو درست کنیم. تو دوران آقای خاتمی بود و میخواستن گفتن انجمن دوستداران ایران و کانادا رو داریم و حالا میخوایم انجمن دوستداران ایران و آمریکا رو درست کنیم. سال 2000 فوتبالیستای ایرانی رو دعوت کردن، حتی ازشون انگشت نگاهی نگرفتن که اومدن اونجا. یادم تو روزبال لس آنجلس هم بازی داشتن که خودم رفته بودم و بعد از اون جام تختی بود که کشتیگیرای امریکایی رفته بودن. از راه ورزش رابطه رو درست کردیم، حالا میخوایم از راه هنر درست کنیم. تنها کسی که به فکرمون رسیده که میتونه وزیر یا سفیر صلح و دوستی باشه تویی. تو میتونی بری ایران. خلاصه چراغ سبز رو به ما نشون داد و سالها قبل از این که تصمیم بگیرم برم ایران، مادرم سکته مغزی کرد و یه 13 روز رفت تو کما و من فکر میکنم منتظر من بود که برم بالا سرش و دلم خیلی میخواست برم. منتها خواهرم که ایران بود میگفت
نه یا اگه بیایی تو رو میگیرن، بعد ما باید یه پامون زندان باشه یه پامون بیمارستان. امروز فردا این دست اون دست. متاسفانه مادرم فوت کرد. هیچ وقت خودم رو نمیبخشیدم. تقریبا هر شب به فکر بودم، گفتم مادر جون ببخش که من موقع برای خداحافظی نیومدم پیش دینا. تا اینکه دبی برنامه داشتم و خواستم پدرم بیارم دبی. پدرم مریض حال بود، اون موقع 79 سالش بود و دکترها اجازه پرواز بهش ندادن. پدرم یادم از پشت تلفن گریه میکرد که پسر جون تو که نمیتونی بیای ایران، منم که نمیتونم بیام بیرون دیگه، مسافرت نمیتونم بکنم دیگه، دیدار به قیامت میشه. من برای اینکه بهش آرامش بدم، دلخوشی بدم، گفتم که آقا جون ناراحت نباش، من بهت قول میدم که فقط یه چند ماه بهم وقت بده، بعد از عید نوروز من میام ایران. مطمئنم که باورش نشد، ولی من این قول دادن‌ها و معرفت‌ها رو از ابی یاد گرفته بودم. وقتی قول میدم سر قولم هستم. یادمه یه وقتا اصلا هیچ کاری نداشتم. تو لس آنجلس یه چند تا کنیون داره مثل جاده شماله. یه آهنگی بود مال شهرام سلطی، چی بود؟ میگفت آخرش از عشق وطن همین روزا دق میکنم. این آهنگو میذاشتم، همطور زار گریه میکنم بدون که اصلا کاری داشته باشم. این کنیون رو میرفتم بالا، دوباره دور میزدم، برمیگشتم پایین. سومیشم به خاطر دیدن بچه‌های ابی بود، چون اینا سربازی نرفته بودن و نمیتونستم پاسپورت بگیرم بیان بیرون. من از پشت تلفن همیشه عمو محمدشون رو میشنفتم. اینجا حرف بزن اینجا. عمو محمد. با کی داری سلام میکنی؟ عمو محمد. ولی هیچ وقت ندیده بودمشون از نزدیک. خیلی دلم بخواست برم و بغلشون کنم. این شد که 22 فروردین 2002 میلادی من رفتم ایران. اون آقا قول داده بود یکی میاد دم در هواپیما منتظرم یا پای پله‌های هواپیما، ولی رفتم بیرون کسی نبود. رفتیم تو صف و اون آقایی که مهر زد پاسپورتم وا کرد، دید نوشته محمد خورده. یه اینجوری نگام کرد، رو خودشی؟ خودشی؟ بله. مهر ورودو زد، پاسپورتو داد، در گیشه رو بست. رفتم منتظر چمدون بودم، یادم همون آقا با 3-4 نفر اومدن و آقا خردادیان بله میشه با ما یه دقیقه وقتی چمدون گرفتین یه دقیقه تشریف بیارین پایین. خلاص رفتیم پایین و یه خورده سوال جوابم کرد، چون ساعت فکر کنم 1:30-2 صبح بود. گفت شما فردا نه پس فردا چهارشنبه بیاین ساختمون سنگی تو خیابون جردن که مثل الان شده آفریقا. یه شنبهش از 8 صبح ما رو بردن تو این ساختمون سنگی تا تقریبا 3-4 بعد از ظهر. کلی سوال جواب که چرا نمیدونم تلویزیون زیا رفتی، چرا اینجا رفتی، چرا اونجا رفتی. برای چقدر میخوای ایران بمونی؟ گفتم خیال دارم 3 ماه، چون برنامه داشتم دبی 3 ماه بعد. گفت فکر نمی‌کنم الان هنوز مملکت آمادگی آدمای امثال تو رو داشته باشه. از تهران هم حق نداری خارج بشی. گفتم من خاک مادرم کرجه، دلم میخواد برم. گفت بهت خبر میدیم که کی بریم. خلاصه بعد از 15 روز به من زنگ زدن که بیا و گفتن تا حالا رو خوب رفتار کردی، بقیه‌اش هم اینجوری رفتار کن، ولی من مکسیموم تونستم برات 4 هفته وقت بگیرم. من و بچه‌های ابی 2 تا پسرخونده هامو برداشتم، رفتم دماوند توی باغی که مال دوستای اونا بود، چون خیلی دلم میخواست با اینا تنها باشم و توی این 20 روز گذشته مثل برق گذشت، اصلا نفهمیدم چی شد.
دلم میخواست با اینا تنها باشم و از خاطرات پدرشون با هم صحبت بکنیم. پرواز ما فکر میکنم جزو آخرین پروازهای اون شب بود. من با 2 خواهرام و 2 پسرخونده‌ام خداحافظی کردم. وقتی رفتیم بالا دم گیشه که باید مهر رو میزد من خروج کنم، اون خانم تا اسممو دید گفت یه دقیقه تشریف داشته باشین. با چند نفر دیگه برگشت و گفتن شما امشب مهمون ما هستین و منو برداشتن و بردن. 5 صبح رفتم تو زندان انفرادی و 21 روز به این منوال گذشت. این واقعا نمیدونستم چه سرنوشتی منتظرمه. زندانبان اومد گفت بیا حاضر شو، داری میری دادگاه. بردنم پیش قاضی. قاضی بعد از سوال جواب و اینا گفت یه خودکار قرمز به من بدین در جای خوب نگهداری شود. گفتم من که کاری نکردم. گفت نه کیست زیاد سخت نیست، فعلا برو اوین. تو دادگاه تجدید نظر همه این حکم‌ها برداشته شد و خلاصه به محضی که این دادگاه تموم شد من از ایران خارج شدم. تقریباً 1 سال و نیم از بعد از آزاد شدن از زندان یادمه توی دبی بودم، توی رستوران داشتم ناهار می‌خوردم، یهو تلفن موبایلم زنگ خورد. گوشی رو برداشتم دیدم صدای گفت محمد جان. برای یه لحظه فکر کردم مادر جینه. گفتم مام. گفت نو ایز جین. بعد زد زیر گریه. فهمیدم که جین خبر نداشته که من رفتم ایران و منو گرفتن و اینا. خب جین فارسی یه مقدار بلد بود. توی اون شهری که تو انگلیس زندگی میکرده میره یه سوپرمارکت خرید کنه، فارسی حرف میزنه چون فروشنده ایرانی بوده. بعد فروشنده میگه شما کجا فارسی یاد گرفتی؟ این با افتخار میگه که ماما خردادیان شوهر من بوده. بعد دختره بهش میگه که راستی آزاد شد از ایران اومد بیرون. جین تازه میفهمه که چه اتفاقی افتاده و خیلی نگران میشه. میاد به هر جایی که به فکرش میرسه تو لس آنجلس زنگ میزنه. بعد از سالها منو دوباره پیدا کرد و حتما بهش قول دادم که اگه بیام لندن حتما به دیدنت میام. وقتی رفتم لندن بهش زنگ زدم که من تو فلان هتلم، پاشو بیا. و وقتی که اومد با پدرش، اول پدرش اومد تو. تا پدرش اومد بلند شدم یه به من گفت نه بشین. گفتم جین کجاست؟ گفت بشین الان میاد. دیدم جین اینجوری کج کج داره میاد تو، دستاش کج شده، پاهاش کج شده. اصلا انگار دنیا رو سرم خراب شد. چرا اینجوری شدی؟ دختر بالرین، دختر به اون زیبایی اینا. اومد گفت don't worry I'm okay. من خوبم. آرتروز شدید گرفته بود. به هر حال نمیدونم چرخ زندگی چی کار میکنه با آدما. اینجوری شد که بعد از مدت‌ها من جینو پیدا کردم. بعد از اون دیدار دیگه با هم تلفن رد و بدل کردیم و در تماس بودیم. جین گفت که من میخوام کتاب اون دورانی که توی انقلاب بودم، یه دختر انگلیسی در انقلاب ایران بوده، میخواستم یه کتاب بنویسم و مسلماً تو هم قسمتی از این کتاب خواهی بود. اسمش هم جین انتخاب کرد و گذاشت For the love of Muhammad the memo، برای عشق محمد. بعد از اینکه کتاب اول در اومد، داشت کتاب دوم نوشته میشد که
یهو دیدم از جین چند روزی خبری نیست. بعد یه روزی رو صفحه فیسبوکش، رو فیسبوک با من دوست بود، دیدم که سیاه زدن و دخترش نوشته که فوت کرده. من باورم نشد اصلا. زنگ زدم به مادرش، گفت که آره به خاطر درد زیاد که از آرتروز داشته رفته آمپور استروید زده و وقتی آمپورشو میزنی نباید یه قرصش هم بخوری، مثل که شب قرصش هم خورده و اووردوز کرده رو دوا و متاسفانه روز ولنتاین هم فوت کرد، روز عشق. من هیچ وقت جینو فراموش نکردم و نخواهم کرد. به عنوان یه دوست، به عنوان یه همدم، به عنوان یه پارتنر، یکی از بهترین ها بود برای من. مگه واقعا برگردم به عقب و یا یه روزی یه جایی دوباره جینو ببینم، ازش معذرت میخوام به خاطر عقب موندگی فرهنگمون. من مسلمه که جینو دوست داشتم و بهش عادت کرده بودم، باهاش زندگی میکردم، ولی هیچ وقت نمیتونستم عاشقش بشم، چون من عاشق ابی بودم. نمیتونم عاشق 2 نفر باشم. اگه کسی کتاب برای عشق محمد رو بخونه میفهمه که جینم بیشتر از هر کس دیگه اینو متوجه شده بوده. من عاشق اون بودم ولی هیچ وقت قدرتشو نداشتم که بهش بگم من عاشقتم، ولی میگفتم دوستت دارم و مطمئنم که اونم منو دوست داشت. منتها نمیدونم این دنیا چرا با ما این کارو میکنه. من فکر میکنم یه سری این فرهنگ ما، یه سری دین، یه سری خانواده، یه سری مملکت همینطور مثل باطلاق این دست و پای ما رو گرفته میکشه پایین و نمیذاره اونی که تو قلبمونه، اونی که تو دلمونه، اونی که تو زبونمونه بیان کنیم. حتی میدونم این فرهنگ باعث شد که خود اون به من میگفت برو با جین ازدواج کن که یادت بره، ولی نمیگفت چی یادت بره. منظورش این بود که منو یادت بره. چراشو نمیدونم. خیلی از هم دور شدیم، اینو برات میگم، ولی اگه باز پیش هم بودیم هیچ موقع همچین چیزی رو نمیشنیدی از من، از اطرافیان خودتون. خیلی به من سفارش میکردن این رابطه ها با تو قطع کنم. میگفتن به اصطلاح من یه پشت شدم برای محمد و محمد زیاد به زندگی نمیچسبه، که من سعی کنم خودم بیشتر عقب بکشم تا محمد بیشتر به زندگی خودش برسه. ازدواج کردم ولی یادم نرفت. من اون موقع که اومدم انگلیس به بهانه‌ای که با جین ازدواج کنم، در اصل بهانه‌م این بود که از ابی دور بشم و بلکه یادم بره
بعدها تقریبا چند سال بعد که معین معروف شد یه آهنگی خوند به اسم سفر که میگفت سفر کردم که از یادم بری دیدم نمیشه. یادم افتاد که چندین سال پیش من این سفر رو کردم که ابی از یادم بره، ولی نشد. دلم میخواد اگه به عقب برگردم و یه روزی دوباره به دنیا بیام. دلم نمیخواد تو ایران به دنیا بیام. دلم نمیخواد تو این فرهنگ به دنیا بیام که حتی نتونم به یکی بگم دوست دارم. الان 42 ساله که ندیدمش. 35 ساله که فوت کرده. ولی شاید باورتون نشه، روزی نیست که یادش نکنم. شبی نیست که تو رخت خواب میرم حتی بعضی شبا به خاطرش 2 قطره اشک نریزم. نمیدونم. من فکر میکنم عشق من و ابی مثل شیرین و فرهاد، مثل لیلی و مجنون، حتما نباید زن و مرد باشه. عشق عشقه. تو میتونی به هر چیزی عشق ملکوتی داشته باشی. خوشحالم که یه عشق تمیز بود و همیشه عاشقش بودم، هستم و خواهم بود و امیدوارم اگر دنیای دیگه‌ای هست اون دنیا بهش برسم. قلب من از صدای تو چه عاشقانه کوک شد، تمام پرسه های من کنار تو سلوک شد. عذاب میکشم ولی عذاب من گناه نیست، وقتی شکنجه گر تویی شکنجه اشتباه نیست.